اولا خیلی خرسندم که این توفیق رو پیدا کردم امسال در این نمایشگاه شرکت کنم. این نمایشگاه یعنی نمایشگاه کتاب که هر سال تشکیل میشه، این یک همایش عظیم مردمی است که جنبه غالب اون جنبه فرهنگه. این خیلی چیز خرسند کننده است، شوق‌آوره واقعا. مسئله کتاب مسئله مهمی است. فرهنگ کشور، فرهنگ سازی کشور همواره احتیاج به کتاب داره. با اینکه حالا امروز امکانات فراوان دیگری به وجود آمده، فضای مجازی امثال اینها، اما کتاب همچنان در جایگاه خیلی والا و مهم خودش قرار داره. همه فعالیت‌های هنری، رسانه‌ای، فرهنگی مثل تئاتر، مثل سینما، مثل حتی نقاشی، کارهای سمعی و بصری احتیاج به کتاب داره. اون کسی میتونه یک کار هنری خوب رو، یک کار رسانه‌ای خوب رو تولید کنه که با کتاب سر و کار داشته باشه.